به این خاطر کل مردم متوجه باشد و دشمنای اسلام، دشمنای دین که در بیرون هستند علیه امنیتی سرزمین تبلیغات و توطئه میکنند و میخواهند که اذهان مردم ما را مخدوش بسازند. این را خوب بدانند، اونا کور خواندگی هستند. این را خوب به یقین بدانند که در عقیده مجاهدین، در افکار مجاهدین، در اندیشه مجاهدین تغییرات نیامده. ما دعا میکنیم که خداوند روزی بعد بر ملت ما، برای مردم ما، برای وطن ما نیارد. اگر خدای ناخواسته این نظامی که به برکت خون شهدا قایم گردیده در مقابلش اگر بغاوتگری، اگر اغتشاشگری، اگر دشمنی، اگر مخالف پیدا می شود، این را بداند که باز ما نمون مجاهدین نمی کوها و نمی سرزمین هستیم. ما برای جواب دندان شکن میدیم. قسمی که در گذشته برای جواب داده بدیم امروز هم میدیم و انشاءالله در آینده هم میدیم.